با سلام. یه توضیح میخوام بدم در مورد اینکه ما طی چه مراحلی دچار بیماری میشیم. این مسئله به دو مرحله است. یه مرحلهش برمیگرده به تغذیه‌ای که ما داریم که طبق اون مقوله معروف میگه عقل سالم در جسم سالمه. چون که وقتی که ما غذاهای که با انرژی بالا هستن و ارگانیک هستن و طبیعی هستن و توی اونها مواد شیمیایی استفاده نشده استفاده کنیم و تغذیه کنیم، به سطح انرژی بالایی میرسیم و بدن ما همیشه تو حالت قوی و خیلی استوار هستش. و اینکه مثلا نباید از فست فودها و حل و حوله ها و چیزایی که در سطح انرژی پایین هستن استفاده کنیم. و اینکه مرحله دومش برمیگرده به مرحله روحی روانی ما. وقتی که ما همیشه افکار منفی داشته باشیم، همیشه استرس داشته باشیم، همیشه فکرمون مشغول باشه، تو این حالت بدن ما وقتی که تو حالت استرس هست، سیستم ایمنی بدن ما قطع میشه. یعنی هر بار که ما دچار یه استرس بشیم، برای 2 ساعت سیستم ایمنی بدن ما قطع میشه و تو این 2 ساعت بدن ما آسیب پذیره. پس ببینید ما چند بار تو طی روز به خودمون داریم آسیب میزنیم و وقتی که به افکار منفی و رفتارهای اطرافیانمون توجه میکنیم و همیشه ملامتگویی میکنیم، ناراحتیم، به قول معروف شکایت میکنیم و اصلا تو سیستم سپاسگزاری و حالت عبادت روحی روانی نیستیم، باعث همه این مشکلات میشه. تو این حالت ما تو سطح فرکانس پایین قرار میگیریم. وقتی که تو فرکانس پایین هستیم، میم هم فرکانس میشیم با موجودات غیر ارگانیک و منفی و سطح پایین، همون مادون قرمزها و انرژی خارایی که اطراف ما هستن، ولی ما اونا رو نمیبینیم، ولی اونا میتونن از ما تغذیه کنن. برای همینه که وقتی که ما در حالت نگرانی هستیم و افکار منفی داریم، اونا وسواسی رو برای ما به وجود میارن که فکر ما تو اون مرحله بشه که اونا بتونن از افکار ما تغذیه کنن و از روح و روان ما استفاده کنن. روی حساب وقتی تو این فرکانس ما قرار میگیریم، با اونا، با طول موج اونا هم فرکانس میشیم و اونا میتونن از طریق این طول موج وارد بدن ما بشن و روی سیستم های کل بدن ما تأثیر بذارن و مراکز اصلی رو تحت تأثیر قرار بدن و ایجاد بیماری کنن، چون که اون مناطق و عصبیشون رو مختل میکنن و برای ما مشکل ساز میشه و اینه که ما بیمار میشه.